اگر بخونید بسیاری چیزها را ما از همین مردم از داخل تاجیکستان زنگ میزنن و با ما پیام میدن، چون ما وقتی این چیزها را اهمیت دادن نداریم. وقتی زنگ زد باید شکلی خیلی تند صحبت کرد. گفتم برادر آرام باش. گفت که یک سایت است RJTJ والله اعلم RJTJ، چون من خودم داخل شدم و اون سایت دیدم به نام RJTJ بود و از یک سایتی که در اونجا گویا مساج میکرده بود است، همچی در اونجا بود است و زنهای تاجیک با این شکل و با این راه میخواهند یعنی که توسط این سایت وارد شوند و تنفروشی را یعنی که شروع کنند. گویا من مساج میکنم، گویا من چنین میکنم، گویا من چنان، و از هر یک نفر 20 سومان با حکومت جمهوری و اینها از تنفروشی زنان ملت هم میگیرند. اینها این ملت هم مرداش بر روسیه شما را یعنی مهاجرا را بر روسیه فرستاد و زنان مهاجرا را به این حالت تشویق میکنند و تنفروششون میکنند. خودشون اونها را میروند همراهشون این کار انجام میدن و باز برای اون پول میدن و از اون پول با وکیل خودشون کار میکنند. خب این یک چیزی بود که باید ملت این وضعیت و این مسئله را بفهمند. خب اون چیزی که من فعلا دیده ایسم نمیدونم که در شما این همین یعنی که RJTJ این همین بوده است. این جمعه زنیش پروژه ماش نوشته. یعنی یک برادر از دوشنبه زنگ زد، یعنی همین مسئله را گفت زد و گفت زنهایی که شوهرهاشون در روسیه هستند من میدونم، حتی عکسای اونها را من اینجا دیدم. عکسای اون زنهایی که شوهرهاشون 2 سال 3 سال در روسیه هستند میخواهند که با این راه یعنی که دیگر پول کار کنند و از همون پول هم با دولت بیستمانی از اونها میگرفته است. میگم ما چرا رسم میکنیم؟ انا خوب فاحشه‌خانه را رسم میکنیم، ولی با این راه برای مردم و برای ملت راه فحش باز کرده است و باز میگوید که خب دیگر این بهشت است، بهشتی که در اونجا چنین کارهای انجام میدهند. خب آنانی که باز هم از همین رژیم خوناشام و صفاق و قاتل و درنده و جگرخوار این ملت وقتی حمایت میکنه و این داد و فغان مردان ملت از داخل، اون مردی که خودش مهاجر بوده است و 3 ماه قبل از روسیه برگشته است و میخواهد بیاید، ولی پس از دیدن این حالت ها میگه دیگر میخوام در وطن بمیرم با همین حالتی که هستم، ولی نمیخواهم با روسیه برگردم. 3 دختر دارم و برای اینکه دخترهای من خدای نخواسته و این کارهای بد دست نزنن باید من نظارتگر دختران باشم، ولی نمیدونم چی کار کنم، ولی نمیدونم که چگونه مبلغ پیدا کنم و چگونه زندگانیم را در تاجیکستان ببرم. خب این حال ملت و این حال مردمی که در کشور قرار دارند و اونها را با چگونه حالت‌ها و با چگونه وضعیت‌های وخیم این رژیم قاتل رحمان رو وادار میکند تا اینکه اونها با چنین عمل‌های پست و چنین عمل‌های که ملت تاجیک تا با این روزها با چنین حالت‌های وخیم نرسیده.